به نام خدا. با عرض سلام خدمت دوستان و همراهان گرامی. جوشکاری یک فرایند صنعتیه که با انجام این فرایند میتونیم با ایجاد اتصال دائمی بین فلزات قطعات جدیدی به وجود بیاریم. این فرایند از زمانهای گذشته تا کنون با تکنولوژی‌های متفاوت و توسط افرادی با سطوح مهارتی مختلف در حال انجامه. به همین ترتیب از گذشته تا حال جوش‌ها کیفیت‌های متفاوتی داشتند و طبیعتاً عیب‌هایی هم داشتند. بعضی از این عیب‌ها به خاطر فراوانی که داشتند بیشتر شناخته شده هستند. گرده جوش هم یکی از اشکالات متداول در فرایند جوشکاریه. برای اینکه بتونیم دو تا فلز رو با فرایند جوشکاری به هم متصل کنیم به دو عامل مهم حرارت و فشار نیاز داریم که از طریق دستگاه‌های مخصوص جوشکاری یا اینورترها تامین میشن. به دو فلزی که قصد داریم به وسیله جوشکاری اونها رو به هم متصل کنیم فلز پایه میگیم. فلزات پایه هم میتونن از یک جنس باشن، هم میتونن از دو جنس متفاوت باشن. اگر جنس فلزهای پایه متفاوت بود باید به یک نکته توجه کنید. اون نکته هم اینه که اول باید فلز نرمتر حرارت ببینه. برای اینکه فضای خالی بین جوشکاری دوتا فلز پر بشه از یک فلز پرکننده استفاده میکنیم. این فلزهای پرکننده عموماً با نام فیلر شناخته میشن. گرده جوش چیست؟ همونطور که در مقدمه خدمتتون عرض کردم، در فرایند جوشکاری برای پر کردن فضاهای خالی بین فلزات پایه از فلزات جوش یا فیلرها استفاده میشه و اگر این فلزات نباشن عملیات جوشکاری ناقص میمونه و اتصال دائم با کیفیت انجام نمیگیره. اما همین فلزات مهم و کار راه انداز میتونن باعث به وجود اومدن یکی از بزرگترین عیوب جوشکاری که بهش گرده جوش اضافی گفته میشه بشن. گرده جوش اضافی وقتی به وجود میاد که برای اتصال فلزات پایه بیش از حد مورد نظر از فلز جوش یا فیلر استفاده بشه. در نتیجه استفاده بیش از اندازه از فیلرها علاوه بر پر شدن فضاهای خالی مقدار زیادی از فیلر یا فلز جوش روی سطح کار میاد که به این مقدار اضافی گرده جوش اضافی گفته میشه. گرده جوش در کدام قسمت‌های فرایند جوش ایجاد می شود؟ خب تا اینجا متوجه شدیم گرده جوش اضافی یکی از مشکلات عمده و تکراری در جوشکاریه که با کمی دقت میشه از بروزش جلوگیری کرد. گرده اضافی جوش میتونه در اولین و آخرین پاس جوشکاری ایجاد بشه. برای کسانی که اطلاع چندانی از اصطلاحات جوشکاری ندارن باید بگم منظور از پاس جوشکاری لایه‌های جوشه. در برخی فرایندهای جوشکاری برای پر کردن شیار چند مرحله جوشکاری میکنن که به هر مرحله اصطلاحاً پاس گفته میشه. روال کار هم اینطوره که بعد از هر پاس جوشکاری اجازه میدن که قطعه خنک بشه و بعد پاس بعدی جوش رو انجام میدن. جوشکارها در پاس اول که با نام پاس ریشه هم شناخته میشه با ذوب لبه های فلزات اونها رو به هم متصل میکنن. در واقع فلز جوش در عمیق ترین شیار ریخته میشه که اگر استفاده از فلز جوش بیش از مقدار لازم باشه گرده اضافی جوش پدیدار میشه. اما گرده اضافی جوش بیشتر در پاس آخر جوشکاری ایجاد میشه. در این مرحله جوشکاری در آخرین شیار که کم عمق ترین شیار بین دو فلز هست انجام میشه
بنابراین جوشکارا اگر میخوان جوش سالم و تمیزی داشته باشن باید نسبت به مقدار فلزی که در پاس آخر استفاده میکنن دقت کافی داشته باشن. مشکلات ناشی از گرده جوش اضافی. یکی از مشکلاتی که گرده جوش ایجاد میکنه تیز شدن قسمت جوشکاری شده است. گرده جوش اضافی معمولاً قسمت پنجه جوش که فصل مشترک بین فلز پایه و فلز جوش هست رو تیز میکنه. مشکل دیگه‌ای که گرده جوش اضافی میتونه به وجود بیاره حساسیت پنجه جوش نسبت به ضربه است. هرچه ارتفاع گرده اضافی جوش افزایش پیدا کنه پنجه جوش حساستر میشه و ممکنه با یک ضربه ناگهانی ترک بخوره و دچار شکستگی بشه. مشکل بعدی ترک خوردگی مرکزیه. این نوع ترک خوردگی در شرایطی ایجاد میشه که عمق گرده جوش بیشتر از پهناش باشه. تهدب اضافی هم جزو عیوبیه که گرده جوش میتونه عامل به وجود اومدنش باشه. تهدب اضافی زمانی پدید میاد که گرده جوش در اتصال گوشه بزرگتر از اندازه معمول باشه. همینطور اگر فلز جوش اضافی که سطح فلز پایه رو پوشونده فلز پایه رو ذوب نکرده باشه جوش دچار روی هم افتادگی یا اوورلپ میشه. آخرین مشکل یا عیب ناشی از گرده جوش که بهش میپردازیم زاویه نامناسب گرده جوش اضافیه. زاویه نامناسب ایجاد شدن گرده جوش هم میتونه کیفیت جوش ما رو دچار مشکل کنه. این عیب معمولاً در صورت مبتدی بودن جوشکار و عدم داشتن مهارت‌های لازم جوشکار ایجاد میشه. البته شیب بیش از اندازه قطعات کار و زاویه در دست گرفتن الکترود هم میتونن عواملی برای بروز این مشکل باشن. در جوشکاری با روش الکترود پوششدار زاویه در دست گرفتن الکترودها باید یک زاویه متمایل 15 تا 20 درجه‌ای نسبت به خط قائم باشه. از بین بردن گرده جوش اضافی. اول باید بگم که برای از بین بردن گرده‌های جوش یک روش قطعی وجود نداره. جوشکارهای مبتدی و کم تجربه به دلیل آگاه نبودن از عمق شیار فلزات پایه و پر کردن سریع شیارها با فلز جوش یا فیلرها باعث به وجود اومدن گرده جوش اضافی میشن. پس یکی از راه‌ها اینه که به نسبت عمق پاسها پهنا رو هم از فلز جوش پر کنید.